سلام علیکم برادران عزیز، همه شما را به فرارسی عید ذبح تبریک مبارکباد گفته به همه شما عمری درازی پرفیض و پربرکت از الله تعالی خواهان هستم. خدا کند که خیرهای کردگی شما، قربانی های کردگی شما را الله مهربان به درگاه پاک و بی‌نیازش قبول گردانده باشد و تمام مردم غریب خدا نگهبانتان باشد. ساق و سلامت به وطن و پیش اهل بیتان برگردین. پای به دولت چیده، خود را احتیاط کنید. عید سعید قربان مبارک. پدپیچکان عزیز، من بودم با شما سلیمان تیوی. دستگیری را فراموش نکنید. دستگیری شما یک لایک.